روزی بود، روزگاری بود، در روزگاران قدیم پادشاهی بود که دختری دانا و مهربان داشت. دانایی و مهربانی دختر زبان زد خاص و عام بود و به همین خاطر خواستگاران زیادی داشت. هر روز تعداد زیادی از خواستگاران می اومدن و بدون نتیجه برمیگشتن. باز هم روز به روز تعداد خواستگاران بیشتر می شد. هر کس به شکلی می خواست با دختر پادشاه وصلت کنه، چرا که اون هم دختر پادشاه بود و هم از نظر دانایی و مهربانی در تمام ولایات لنگه نداشت. پادشاه برای خواستگاران شرطی رو پیشنهاد کرده بود که هر کس بتونه اون شرط رو به جا بیاره میتونه داماد پادشاه بشه. شرط پادشاه این بود که هر کس بتونه 40 تا دروغ مثل زنجیره به هم پیوسته بگه دخترش رو به عقد اون در میاره. در غیر این صورت جانش رو هم از دست میده. خواستگاران زیادی از راه‌های دور و نزدیک اومدن، دروغ‌های زیادی سرهم کردن. حتی بعضیا به جای 40 تا دروغ 140 تا دروغ گفتن، ولی دروغ‌هاشون مثل زنجیر به هم پیوسته و مربوط نبود. دروغ‌هاشون مثل کوزه 40 تیکه شده بود که هیچ تیکش با تیکه دیگه جور در نمی اومد. روزی از روزها دختر پادشاه برای شکار به جنگل رفت. چوپانی موقع شکار دختر پادشاه رو دید و از چابکی و زرنگیش در شگفت موند. اون با خودش گفت چه دختر زرنگی، لنگش شاید توی دنیا پیدا نشه. دختر پادشاه با اسب به دنبال آهویی میتاخت. اونقدر تاخت تا اینکه از دید چوپان گم شد. چوپان که غرق تماشای دختر شده بود به خودش اومد و گفت ای وای، خوابم یا بیدار؟ بعد توی گوشه نشست و به فکر فرو رفت. مدت زیادی از این جریان نگذشته بود که یک روز چوپان از پیرمردی شرط پادشاه رو شنید. بعد از اون چوپان شب و روز فکر میکرد. اون نه خواب داشت و نه خوراک، بلکه تمام ساعتهای روز و شب به شرط پادشاه فکر میکرد تا راه چاره‌ای پیدا کنه. چوپان بعد از روزها فکر کردن تصمیم گرفت به خواستگاری دختر پادشاه بره. اون با خودش گفت هم فال هم تماشا، برم و بختم و آزمایش کنم، شاید فرجی حاصل بشه، شاید شانس به من رو بیاره. سرانجام در یکی از روزها گلش رو توی صحرا رها کرد و چوب دستی کجش رو انداخت به گردنش و به طرف قصر پادشاه براه افتاد. پادشاه که تو این مدت به دروغ‌های خواستگاران دیگه گوش داده بود و دروغ‌های زیادی هم از اونها شنیده بود، هیچ کدومشون رو نپسندیده بود. این بار هم طبق عادت همیشگی چوپان رو با اکراه به حضور پذیرفت. پادشاه از چوپان پرسید ای چوپان، چی از من میخوای؟ چوپان نه تنها از شکوه و جلال پادشاه نترسید، بلکه سینه‌شو داد جلو و راست در مقابلش ایستاد و گفت ای پادشاه، اومدم بختم آزمایش کنم. پادشاه پرسید از چی حرف میزنی؟ چوپان گفت شنیدم که پادشاه بزرگ ما شرط بسته که هر کس 40 دروغ سرهم کنه میتونه از دخترش خواستگاری کنه. حالا من به حضور شما رسیدم تا 4-5 تا دروغ سرهم بکنم. دهنم که از من کرایه نمیخواد، بهتر از همون استفاده کنم. پادشاه نگاهی به سر تا پای چوپان انداخت. لباسهای خشن و پشمی پوشیده بود و کلاه پاره پوره‌ای به سرش داشت و چوب دستی کجش هم به گردنش آویزون بود. پادشاه از قیافه درهم و برهم اون خندش گرفت و قاه قاه شروع کرد خندیدن. پادشاه بعد از اینکه خندش رو به زور فرو خورد رو به چوپان کرد و گفت ای چوپان نادان، شرط ما رو میدونی، باید 40 تا دروغ مثل زنجیر به هم پیوسته بگی، در غیر این صورت جان تو از دست میدی.
چوپان سرش انداخت پایین و به چوب دستی تکیه داد و گفت پادشاها چه سعادتی بهتر از این که جانم رو فدای شما کنم. پادشاه که دید چوپان دست بردار نیست امر کرد که وزیران و بزرگان دربار جمع بشند. وقتی همگی اونها جمع شدند پادشاه به چوپان دستور داد دروغ هاتو شروع کن. چوپان تعظیم کرد و گفت ای پادشاه بزرگ، قبل از اینکه حرفامو شروع کنم خواهشی از شما دارم. پادشاه گفت چه خواهشی؟ چوپان گفت خواهش من اینه که شاهزاده خانوم هم توی این مجلس شرکت کنه. پادشاه خیلی عصبانی شد. عصاشو بر زمین کوبید و از جاش پرید و با غضب به چوپان نگاه کرد و گفت دخترم رو به یک نامحرم نشون بدم؟ این چه حرفیه که میزنی؟ مگه عقلتو از دست دادی؟ مگه تو منو بچه حساب کردی؟ چوپان بدون اینکه از غضب پادشاه بترسه به آرومی چوب دستی کجشو به گردنش انداخت و گفت ای پادشاه بزرگ، نیت بدی ندارم. اگر نیت بدی داشته باشم دستور بدید که به چشمم سرب داغ بریزن. علت این که میگم شاهزاده خانوم هم در این مجلس باشه اینه که شاید حرفهای من مورد پسند شما واقع بشه ولی شاهزاده خانوم از اون خوشش نیاد. پس بهتره که 2 نفری با هم به حرفام گوش بدین. پادشاه بیشتر ناراحت شد و داد کشید ای چوپان نادان، تو میخوای برخلاف شرط من عمل کنی؟ در همین لحظه دختر پادشاه به جمعشون پیوست و به طرفداری از چوپان گفت پدر جان شما ناراحت نشید، حق با چوپانه. اگرچه شرط رو شما بستید ولی اجازه بدید حرفای خواستگاران رو هم من گوش کنم. پادشاه کوتاه اومد و موافقت کرد و چوپان هم شروع کرد به دروغ گفتن و اینجوری گفت قبل از اینکه پدرم با مادرم ازدواج کنه و من از مادر زاده بشم ما از پدر یتیم بودیم. ما مردیم تا اینکه 4 نفر باقی موندیم. روزی از روزها ما هر کدوم 4 نفرمون با هم به شکار رفتیم. ناگهان برادر کورم در کنار بوته‌ای که هنوز نرویده بود خرگوشی دید که هنوز به دنیا نیامده بود. برادر دیگم که هر 2 دستش از مچ چلاق بود با کمان بدون زرهی تیری بدون پیکان به سمتش انداخت و اونو شکار کرد. برادر دیگم که هیچ لباسی تنش نبود اونو توی لباسش پیچید. از حرفای چوپان نه تنها وزیران و بزرگان دربار به خنده افتادند بلکه خود پادشاه هم خندش گرفت و شروع کرد به بلند بلند خندیدن. دختر پادشاه هم سرشو پایین انداخته بود و میخندید. حرفای چوپان برای دختر خیلی جالب بود و اون بی‌صبرانه منتظر بود که چوپان حرفاشو ادامه بده. با آروم شدن خنده پادشاه و بزرگان چوپان به حرفاش ادامه داد. ما رفتیم تا اینکه به 3 تا جوی آب رسیدیم. 2 تا از جویها خشک بود و در جوی سومی هم اصلا آبی نبود. در جوی بدون آب 3 تا ماهی در حال شنا بودند. 2 تا از ماهی ها مرده بودند و سومی هم بیجان بود. ما ماهی بیجان رو به زور صید کردیم و به راه افتادیم. رفتیم تا اینکه به 3 تا خونه رسیدیم. 2 تا از خونه ها ویران شده بود و سومی هم نه دیوار داشت و نه سقف و نه بام. توی خونه بی سقف 3 تا دیگ پیدا کردیم. 2 تا از دیگ ها شکسته بودند و دیگری هم ته نداشت. در اونجا 3 تا سه‌پایه هم پیدا کردیم. 2 تا از اونها پایه نداشت و سومی هم نه ته داشت و نه دیواره. ما ماهی بیجان رو در دیگی که ته نداشت گذاشتیم و روی سه‌پایه‌ای که پایه نداشت قرار دادیم. ماهی رو بدون آتش پختیم. با اینکه گوشت ماهی لخته لخته کنده میشد اما موقع خوردن سفت‌تر از چرم بود. ما اونقدر خوردیم تا اینکه شکممون باد کرد و گردنمون مثل مو
نازک شده بود، اما از این همه خوردن سیر نشدیم. خنده حاضران به اوج خود رسیده بود. پادشاه که با دقت به حرفهای چوپان گوش میداد، ناگهان فریاد کشید ساکت. اون با فریاد خودش همه رو ساکت کرد. چوپان با خیال راحت به دروغاش ادامه داد و گفت روغن باقی مونده از ماهی که در دیگ بسته شده بود و برداشتیم و وزن کردیم. بیشتر از 40 کیلو بود. اونو به یکی از چکمه ها مالیدم تا نرم بشه، اما به چکمه دیگم نرسید. شب با سر و صدای بلندی از خواب پریدم. دیدم که چکمه روغن نخورده با چکمه روغن خورده دعواشون شده. اونا رو از هم سوا کردم و دوباره خوابیدم. صبح که بیدار شدم چکمه روغن نخوردم قهر کرده بود و رفته بود. برای پیدا کردنش به بالای گنبد بلندی رفتم و از اونجا اطراف رو نگاه کردم، اما نتونستم چیزی ببینم. بعد توی دره رفتم و جوالدوزم رو از توی یقم در آوردم و در زمین فرو کردم و بالای اون ایستادم. باز به اطراف نگاه کردم، دیدم که چکمه روغن نخوردم در اون سمت دریا مشغول شخم زدن زمینه. رفتم و بر مادیانی سوار شدم و کشو به ترک اون بستم و خواستم با اون از دریا بگذرم. مادیان جرأت نکرد به آب بزنه و از دریا عبور کنه. بعد کره مادی رو سوار شدم و این بار مادیان رو به ترکش انداختم و کره اسب رو به طرف دریا روندم. نفهمیدم که کی و چجوری از دریا گذشتم. یک دفعه دیدم که در اون طرف دریا هستم. دهنه چکمه قهر کردم و باز کردم، پوشیدم و به راه افتادم. همونطور که میرفتم چشمم به خورجینی افتاد که در کنار یک پشته خاک روی زمین افتاده بود. خورجین رو باز کردم. توی اون یک کتاب بود و یک قلمو رو گرفتم و شروع کردم به خط خطی کردن کتاب. یک دفعه فهمیدم که همه حرفام دروغ بوده. وزیران و بزرگان دربار هنوز هم به حرفای چوپان میخندیدن و با تکان دادن سر حرفای چوپان رو تایید میکردن. پادشاه عصاشو محکم به زمین کوبید و داد کشید ساکت. همه از ترس ساکت شدن. دختر پادشاه پیش پدرش رفت و گفت چوپان 41 سخن گفت که 40 تای اون دروغ بود و تنها یکی راست بود. پادشاه که فکر نمی‌کرد چوپان به این زیبایی 40 دروغ به هم پیوسته بگه و از طرفی دلش نمیخواست دخترشو به عقد اون در بیاره، حرف دختر رو رد کرد و گفت زیاد هم دروغ نگفت. چوپان فقط سرگذشت خودشو تعریف کرد. چوپان وقتی دید که پادشاه عادلانه قضاوت نمی‌کنه، قدمی به جلو برداشت و گفت پادشاه، پس شما هم سرگذشت خودتون رو که قبل از زاده شدنتون اتفاق افتاده باشه برای ما تعریف کنید. چه دروغ باشه چه راست فرقی نمی‌کنه. پادشاه داشت از ناراحتی میترکید. عصاشو در هوا چرخوند و گفت من تنها یک کلمه میگم. بعد فریاد کشید جلاد. در همون لحظه جلاد با سیبیل کلفت آویزونش وارد شد و اون تبر تیزش رو روی دوشش انداخته بود و آماده بود که فرمان پادشاه رو به اجرا در بیاره. دختر که دید اوضاع داره خراب میشه رو به پدرش کرد و گفت پدر جان، دیدی که چوپان شرط شما رو به جا آورده، منم دروغای اونو قبول دارم، پس بهتره که منو به عقد چوپان در بیاری چون لایق ترینه. وزیران و بزرگان هم حرفای دختر رو تایید کردند و بعد از اون پادشاه هم تسلیم شد و دستور داد که 7 شبانه روز جشن بگیرن. اون دخترشو به عقد چوپان در آورد و بعد از مدتی پادشاه از دنیا رفت و
چوپان به پادشاهی رسید و اون سالهای سال با عدالت پادشاهی کرد. بریم با هم به داستان بعدی گوش بدیم. داستانی از مردی که چرخ روزگار براش بدجوری گردش می‌کرد، یا اینکه تقصیر از خودش بود چون که به هر دری که می‌کوبید در بسته بود و کسی پاسخ نمیداد. باید چیکار میکرد؟ از چه کسی میتونست قرض کنه و اندکی از طلب مردم رو بده؟ وقتی فکر کرد که دیگه هیچ کسی رو پیدا نمیکنه که پیشش بره و پولی قرض کنه، یک مرتبه به فکرش رسید که نزد وکیلی بره و مشکل خودش رو به اون بگه. وکیلی کاردان و با تجربه بتونه اون رو راهنمایی کنه. به این امید نزد وکیلی که از قدیم با اون آشنایی داشت رفت. وکیل که دوست قدیمی خودش رو سالها ندیده بود شادمان شد و پرسید: چه عجب که یادی از ما کردی؟ مرد گرفتار با تأسف دست بر پشت دست کوبید و گفت: گرفتار بودم دوست عزیز، الانم برای چاره جویی اومدم پیشت. وکیل با آرامش و اطمینان در نگاه و صداش گفت: مگه اینکه گرفتاری و مشکلی پیش بیاد، دار رفقای قدیم و دیرینه رو به هم برسونه. بگو بدونم چه مشکلی برات پیش اومده. مرد گرفتار وسط سرشو خاروند و گفت: قرض دارم، از افراد زیادی وام گرفتم، الان وضع زندگیم طوری شده که نمیتونم هیچ کدوم از قرضامو بپردازم. وکیل که با دقت به حرفهای دوست قدیمیش گوش میداد پرسید: بگو ببینم به چند نفر بدهی داری؟ مقدارش چقدره؟ مرد گرفتار گفت: نمیدونم، به درستی نمیدونم به چند نفر بدهی دارم، نمیدونم میزان بدهیام چقدره، فقط میدونم به بیش از 10 نفر مقدار زیادی بدهکارم. وکیل که به عادت خودش دور چونه را میمالید و فکر میکرد مشغول چاره یابی بود. بعد از چند دقیقه یک مرتبه راه چاره را پیدا کرد و گفت: میدونی که من از کار وکالت خرج زندگیمو تامین میکنم. تو هم اگه حق دوستی رو به جا بیاری و حق و حقوق مناسبی برای من در نظر بگیری، راه نجات رو نشونت میدم. مرد گرفتار از شنیدن این حرف قدری شادمان شد که بدون معطلی جواب داد: حق و حقوقت روی چشم من جا داره. وکیلم حق و حقوق خودش اعلام کرد و گفت: به خاطر دوستی دیرینه که با تو دارم فقط نیمی از اون رو به من بده. مرد گرفتار گفت: من اگر از این مشکل رها بشم حتی 2 برابر حق و حقوقت رو بهت میدم. وکیل قبول نکرد و گفت: با همون نیمی از حق و حقوقم راضیم، اما بشنو از راه نجاتی که برای تو پیدا کردم. مرد گرفتار گوش باز کرد. وکیل گفت: فردا صبح که طلبکارا پیشت میان هیچ سخنی با اونا نگو، فقط گوش بده تا اونا هرچی میخوام بگن. وقتی هم که حرف و داد و بیدادشون تموم شد کلمه بی معنا به زبون بیار. بازم اونا هرچی گفتن تو همون کلمه رو بگو. اگه سخن دیگه‌ای گفتن یا ناسزا و دشنام نثارت کردن تو هم بازم همون کلمات بی معنا رو به زبون بیار. نه یک حرف کم نه حرف زیادتر. مرد گرفتار که کمی گیج شده و پرسید: آیا تکرار یک کلمه فایده‌ای هم برای من داره؟ وکیل گفت: تکرار یک کلمه بی‌معنا برای تو فایده‌ای نداره، اما اثرش برای طلبکارا خیلی زیاده. اونا فکر میکنن که تو دیوونه شدی و سخن گفتن با دیوانه فایده‌ای براشون نداره، پس از سرت بر میدارن و میرن دنبال کارشون. مرد گرفتار که به فکر فرو رفته بود پرسید: اما اونا ممکنه توی کارم شک کنن و روزای بعدم بیان سراغم. وکیل خندید و گفت: عزیز، تو باید 2 کار مهم انجام بدی. اول همون یک کلام و فقط تکرار کن. دوم تا چند روز و هفته و حتی ماها هم این کار ادامه داشته باشه. مرد گرفتار که حس میکرد نقشه دوست وکیلش حساب شده است لبخند رضایت آمیزی بر لبش آورد و گفت: همه چیزو برام گفتی غیر از کلمه اصل کاری؟ وکیل خندید و گفت: اون کلمه اصل کاری میتونه هر کلمه بی‌معنی باشه. مرد گفت: خب مثلا چه کلمه‌ای؟
وکیل لحظه کوتاه اندیشید و گفت پلاس. تو یک کلمه بی معنا رو به زبان بیار. مرد گرفتار همراه با خنده وکیل خندید و گفت هر طلبکاری نزدم بیاد میگم پلاس. وکیل قشقش خندید و گفت پلاس. وقتی مرد گرفتار راه خونه رو در پیش گرفت، در راه با خودش زمزمه کرد پلاس پلاس. فردا صبح طلبکارا از راه رسیدن، اما برخلاف انتظار در خونه اون مرد و باز شده دیدند. هر کدوم از اونا در ابتدا پیش خودشون فکر کردن که گشایشی براشون پدیدار شده که در خونه باز شده، اما وقتی مقابل مرد گرفتار می اومدن و حرف زدن فقط کلمه پلاس رو میشنیدن. اونا حیرت زده حرف و سخن خودشون رو تکرار میکردن ولی کلمه غیر از پلاس نمیشنیدن. باید با این مرد چی کار کرد؟ در مقابل این پرسش که به ذهن اونا وارد میشد پاسخی هم برای خودشون پیدا میکردن که شاید در مقابل فشارهای زندگی دیوونه شده. با دیوونه چی کار میشه کرد؟ هیچ کاری نمیشه کرد. با یه آدم دیوونه نمیشه هیچ کاری کرد. بهتره که اونو رها کنیم و بریم. اگه بعدم فهمیدیم که عقلش برگشته میایم دنبال طلبمون. طلبکارا که ناامیدانه خونه رو ترک میکردن، مرد گرفتار با شادمانی بشکم میزد و میخندید. در همون حال میخوند پلاس پلاس. آره پلاس. مدتی از این ماجرا گذشت. دیگه هیچ کدوم از طلبکارا سراغ مرد گرفتار نمی اومدن. اون نفسی به آسودگی میکشید و فکر و خیالش راحت شده بود. در خونش هم مدتی بود که میبست، چون اطمینان داشت کسی برای طلب خودش نمیاد. اما یک روز برخلاف انتظارش در خونش به صدا درآمد. مرد گرفتار با شنیدن صدای کوبیدن در لحظه ای فکر کرد که کوبنده در کیه. وقتی فکرش به جایی نرسید زیر لب گفت هر کی میخواد باشه. شاید طلبکاری فکر کرده که من دیوونه عاقل شدم. اما پلاس پلاس و به طرف در حیاط رفت. پشت در چه کسی بود؟ یک نفر که مرد گرفتار اصلا منتظر دیدن اون نبود. دوست وکیلش پشت در بود. وکیل سلام کرد اما مرد گرفتار نتونست یا نخواست جوابی به اون بده. هر دو نفر به داخل اتاق رفتن. وکیل سر صحبت رو باز کرد و با خنده حرفای زد، اما هیچ جوابی از دوستش نشنید. عاقبت بعد قصد اصلی خودش از اومدن به زبان آورد و گفت مدتی قبل از طلبکارای تو پرسجو کردم، اونا میگفتن که دیوونه شدی. از اینشان پرسیدم با طلبی که داشتید چیکار کردی؟ اونا جواب دادن مگه میشه از دیوونه چیزی گرفت؟ من فهمیدم که راهنمایی من برای تو فایده داشت و طلبکارا دست از سرت برداشتن. منتظر بودم تو رو بار دیگه ببینم، اما هرچی انتظار کشیدم فایده نداشت. خب منم خرج زندگی دارم، با تو عهد و پیمونی داشتم، الان اومدم حق و حقوقی رو که توافق کرده بودیم بگیرم. وکیل ساکت شد تا کلامی بشنوه، اما مرد گرفتار همینطور دور و برش رو نگاه میکرد و حرفی نمیزد. وکیل که دلخور و غمگین شده بود با گلایه گفت انگار تو هیچ حرفی از من نشنیدی. مرد گرفتار یک مرتبه فریاد کشید پلاس پلاس. وکیل که تعجب کرده بود خندید و گفت عزیز، پلاس و باید به طلبکارای خودت میگفتی. اینطوری هم کردی و از دست اونام خلاص شدی، اما من دوست تو هم برای دریافت حق و حقوقم اومدم اینجا. مرد گرفتار دوباره فریاد کشید پلاس پلاس. وکیل که خنده از صورتش رفته بود گفت منم وکیلت. مرد گفت پلاس پلاس. وکیل هر چی گفت همون جواب شنید. چاره چه بود؟ هیچ چاره‌ای به نظرش نمیرسید. اون در چاهی که خودش کنده بود افتاده بود و راه چاره‌ای رو پیدا نمی‌کرد. پس با خش فریاد زد با همه پلاس، با منم پلاس. مرد گرفتار سر بالا و پایین برد و تکرار کرد پلاس پلاس. وکیل بدون اینکه حرف دیگه‌ای بگه از جاش بلند شد و به طرف در حیاط رفت و وقتی خونه رو ترک میکرد در محکم به هم کوبید و فریاد کشید پلاس پلاس. خودم کردم پلاس پلاس.
ممنونم ازتون دوستان عزیز که تا این لحظه همراه من بودید. خوشحال میشم کانال منو سابسکرایب کنید، زنگوله رو روشن کنید تا داستان جدید گذاشتم اولین نفر با خبر بشید. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو راجع به داستان‌ها برام بنویسید. تا یه داستان دیگه، خدایا رو نگهدارتون.